أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إتاس نابنت بي سامعين كن لتنت بناظرين كن خدمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رنشي كتان غامي خدمة الله دي پروگرام بكره إتي خدمة الله حاضر سونست وانا درين دي پروگرام بينو شاقفت بي مهمانان گراميوم قبلا با شیخ کاظم مرسلین فیقبنا با شیخ کاظم روحانی فیقبوی شکریه کتان لا پروگرام پی خوش آمدید کتی انچن شزده کتان وقت من پروگرام پی نشست وانا ناظرین کرام دین پروگرام پی یارن چک فقهی سوالات و جوابات عنوان کا خدمت الله پیش کنید وانا درین دی پروگرام پی گنگیر سی سوال پو متیر گوی کو فوق پی خاص کردی مسئلو अति आंसुमों से मरबूत इतनी मसला इनकी इंतहाई अहम मसला चिक कि सवाल बदो इनके गाब उसरें चिक और कुछ आपको और कोई आखिरी टाइम तो नहीं तो नमाह मुबारक रमज़ान इनो कोई दे रोज़ों ने बारी नो हुक्म को चीज़ ज़रूरत बोलांगा से क़बला शेख ताज़िम के हक़ दावत में कोई हक़ से तफसीलन दी मसले जवाब को कसन أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ومجددا لما أطل من أحكام كتابك شقدنك سنابنت بي التنيت بي محترم سامعين كوني خدم الله سلام رزبت اور دی بعلا ما شاء الله ينسيك بهترين عام طور متيانار معاشروني نو أنغسرموني لبيشهم يد بي مسلين بس أوقات ماه مبارک رمضانی دی روزوں خود خانم کلا مسلمولا یا گاه کویل توید بیده جنین پلا شفول ضرر یوت انچی نتی مسلمون روزا چاقو پتس زرنچی روزا دوت مینا وانا احکام شرعی و دینی مقدس اسلامی نو نتی آسانی پری نتی سهولتی پری دین پل لینا آسان بسیت بین وانا دی مسئله لینا مهم مسئله اینجو گرچی ماه مبارک رمضانی آخر ایام کنی نیت لیکن آئندی فرسه انشاءالله اسناب سے سو مومن کنسی برادران کنسی اسناب سے سو سے مسلمون لطفاً چکنا لیکن مهم مسئله چکین جون مسئله دو اینجو که یہاں سے اشاره بس خانم چیک مسلمون چیک زسنارنا ارگوچ حق پایود تو شفایود اور که آخری ایامین شفا دنیای که آموید بی تیاری نیود و روزه دو باید پاکل ضرر یود البته مسئله صورت نیست بیانگن نگدالا گاهلا انگستریمی چیکلا عادی اینچیان ضرر مد نکوال ضرر مد نلتونید بی شفال ضرر مد روزه دو باید پاکل چیان باعث تکلیف چیزچان گوامن مشکلات چیزچان گوامن نه که حکم بگمال مشخصیت که وظیفه این روزه دو پا اور ماه مبارک رمضان روزوں که لازم این دو باید پا اما مسلمه چیکلا زسنارنا ماه مبارک رمضانی نو روزه دخنارنا صورت نیست یا در روزه ضرر دید پوتا یقینی سون کلا ضرر یت روزه دخنارنا یا ضرر پودل توید بی شفالیت جنین پلیت یا خدا مسلمولیت یا د خانم پلیت یاد نارنا عتی مراجی کنسی کسل بیمون جو آغاز سستانی نا آقای فاضل لنکرانی مرحوم آیت الله بهجت دی بزرگان سنکوسی کسل بینگوت اگر ماه مبارک رمضانی نو باردارید پی رگو چاقوید پی بسرین چگلا یا کھالا یا شفولا ضرر یون نارنا ضرر پو ثابت سولو زس نارن ده صورت بینو کسل بینگوت مطلقه ده اشول روزه میدوک پروس پوید بین بلکه روزه میدوک پاک های وظیفه نیست کسل بینگوت چک پو زس نارنا در روزه ما دو پایید بیده ایام کنی هر روزی پر مد چیک نتی یعنی مدخ شلبا اور جگلا ماه مبارک رمضان بالا قان لگنین پی جگلا شفو دنیای که وضع حمل سون پی بالا کل ده روزه زسنارنا قضا دو پایید پوکه که چنجو واجبین دیو آواز سستانی سی کسل بیمون اما مرحوم امام خمینی نا رهبر معظمنا آیت الله نوری همدانی دی بزرگان کنیسی ضرر پولا قسم نسبت قسل بیمود اگر توید پی شفول ضرر یود روزه دخنارنا ده صورت بینو کسل بیمود یا وظیفه نیسکو کسل بیمود
ده خانم پیک لازم روزه میدوک پاید پو بلکه روزه میدوک پا بلکه ده مدوک پی روز کنی مدخ چل با اور نیس رسیده رو سامت روزه دوک پا منین فمن نارنا یا کل ماه مبارک رمضان پا روزه دوک فمن نارنا جگلا دونی قضا بیاید پو اما شفول ضراریت پی صورت پینوک آقایون کنیس که سل بیمود احتیاط واجی که بنا جخصه یعنی کس مدخ چل اور قضا تو هر حالت اینو قضا جگلو که واجب این دی احتیاط واجی مطلب پو دو این که دونوک سے عرض بس گامل سیلا احتیاط واجب یون نارنا خوری تقلید بیاید پی مجتهد پی شل اعلم خوری مجتهد پتا اعلم ده بالا خوری نظر اینو پل اعلم این مید پیدم مرجع پی رولو لق پنیند وانا دی هنگتی آنور آغا سستانی طرف لطو لق پنیند ممید آغا سی فتوایت هر دو صورت اینو کوئی که مدخ چلونا یعنی قضا واجب انزره اما آغای مکارم آغای وحید خراسانی دی بزرگان کنیسی کسل بیمو اگر شفول ضراریون نارنا مدخ چل قضا دوک اگر خود خانوم پولا ده رگوچ حق پاید پی انگول ضراریون ده صورت پی آغاین کنی کسل بیمو کفاره کوئی که واجب مد جگل قضا دو مد کوئی که چل حق پا مد زره کسل بیمو مگر آغای رهبری ده مسئله شق دوم پا اگر شفول ضراریون احتیاط واجب مدخ چل زیرخان کن لا دی مسئله فرض کرده آقای مکارم چخ چکار حالا عالم شست ندین رجوع بسه که کنه کفاره مد پا بوده و ندی حکم پو یه حساب به بیان بسی جو یو نه مربوط تیا مسئله چیکس جو که دیو تا گوش حق پلی بستری گونه حوالی کرد اما مثل بستری چیت کلا شفاس کسیت یا عمومی نمیاد یا عمومی کنچه ده بستریم بلا ماه مبارک رمضانی روزون متعلق کوئی حکم پو چین نارن دوسو کسال بینه دی مسئله اینو که اما چگلب شفاس کسیت اگر روزه دو خلوز نارن شفول امی کمیگی یا شفول زیاد تونک اما کمی سوم وجه سیکا دی صورت پہ اینو یا خود خانم پلا انگولا روزه دو نارن ضرر چیت دی صورت پہ اینو آغا سستانی دو کسال بیموجو که دی خانم پہ کھاکوی پر روزو معافن روزه مدوک بلکه مطلقه چیب شفول امو کمیگی که شفول ازیت گی که شفول ضراریت یا خوال ضراریت هر دو صورت اینو سستانی سے کسل بیمود که دی خانم پہ یک وظیفه دونک زیر پی وظیفه نیسکن چیک پو تامز روزو پا منین نارن چیل زگان یال زین جغمت شغا دوک پا منین یا جغمی حساب یال زی حساب مدخ چل اور ده بال جوگ لنین پی وقت بینو قضا دو اگر رهبر فیق بوسیا او گمبالا کسل بی فیا تفصیل پویجو اگر شفول اونگا کمیگی یا شفول ضراریون نارنا یا وظیفه نیسکو چیک پا مدخ چل جوگلا قضا دوک اما خود خانم پا خوال ضرر دو انگول ضراریون نارن ده وقت بینو آغاز کسل بیمود احتیاط واجی که بینا جغسه مدخ چل اور جوگل زس نارنا قضا دوک زر کسل بیمود اما آغای مکارمی مطابق شفول ضراریت شفول اما کمیگی دی صورت پہ آغاز کسل بیمود مدخ چل جگلا قضا دوک اگر انگو خوال ضراریون نارنا آغا کسل بیمود فقط قضا پوکھے که واجب پین مد پوکھے که واجب منظر کسل بیمود جو بہت بہت شکریہ جو ریانچن شزدہ شکریہ یہاں بہترین انداز کا مسئلہ تفصیل کا یہاں سے سامعین کن تک تھن چکس وانا ناظرین دلین دی پروگرام پو کھری اختتام لتھنس یتنگا ما یارن چک خدای فقرین خدا حافظ التماس دعا